سلام گلنار خانم، حالت خوبه؟ سلام سریا خانم خوبی؟ ممنون. سلامتی. خبر؟ خبری نیست. بهار میره با تو ماما؟ بیا داده ادامه ببین بیا گوشم ادامه مرسی سه خانم بله گلنار. میره هوا جمعی باشی؟ ما شکلی درباره کامل بیننده نظره چون یکی پیام مفیدان بی پیام چیزش بوده نه نظره بیننده از خانده ایگان بعضی ها شکلی پیام دان بی چیز سمایه همین نرجس نه اون نرجس اسمیتی تشریفی دختر خواهر مادر آقاش آمده یعنی فرزو دختر خالش آمده ایسته گفتم اشناسش ولی من هم فیلمش دارم هم عکسش دارم هم با خوش هم با تیرش هم با دارم ایسته آن رو الان نبود نوزا کنو یا رو بدیم مادر آقاش آمد یارش میرو باش پرسی کنو منم اصلا اشناسش نیشناسش ایسته شد تیر نرجسه نشوشیدی باش. داشتم یه خود خیلی دارم یه لباس مشکلی راست بکنم تمیز بکنم اون مادر جامعه بیا بود کلن بخواسته خب بستنش لباس مشتری بخواه خود تعمیر شو کنی بستنش اونش نشست خبر می Hello? Hello? Go ahead. Is it باشه دونی چی می‌کنه؟ یه دار بسیتی که نام ایره؟ برا مادر آچامت میره مادر آچامت کنده بخواب؟ ماما جان کلاک رفت جان رفتی؟ شور آموسته تکو میره مادر آچامت کنده بگو نخانو یک کار واجبی داره بیو کنه دوست کتن یه جان رفتی؟ آه؟ آه تمیز تمیز بازو تمام به نازور رفته یه اندازه یاد کنی؟ نه اندازه
نکن یه اندازه دو شیشه بس شلوار شاطی کن بس بعد تطبیق پای با قدر تطبیق پای نوشتیش؟ بگو بگو خیاطه بود؟ خیاطه بود سیمون؟ عشق مامانه بگو عشق مامان بگو I love you مامان بگو بینندگان عزیز حمایت میکنی؟ ای بعد ایسه بره بالا بوزی که دام کردی میدونی زندگیش چوردی؟ شنه کارو بیده آدا بیا بیا بخواه به منتخبی یا دورا بیا تا چی خوابای دوش بیا یه زای دیدنی داره بخواه برو تو ما استرالیا و یو هیچ انخ باید تو ریم زای دیدنیشه الان فاتح خونی مراسم نیه بکنی بوده واسه خوامزده از پیشگاه بودم خیلی
طبعا یه زور راست کنسیشن راست کن نکن چی لازم در بیلو باز بیچم نه تا چند در باز بود هوا بیا داخل بره جای بهتر هوای چند هوا بود داخل سلام زندگی رو جای سه قرامزان برای تو بله متوجه شده ایزا فرات مادر بزرگ گفتی بیار؟ گردیم؟ ایزا چیوی نیستم؟ در باز روشن کنم؟ یه چیوی تیگان یک چیوی تیشا جور کنی؟ یا الله دکتر سلام سلام سلامتی سلامتی خونی خشی سلامت سلامتی یالا سلامتی ممنون دست در نکنه وقت زوره خواهم نماز زوره بخونم یا بشی بس چون دینت گفتم هنوز پاروی نیازی غزالا خواستم همینه وقت داد آستالی آلی بسهاش دست در نکنه نماز نشستن بس بابا کار داشتم سی چون دینت کار داشتم خیلی پا بیبره نه دست در نکنه خب ماما یا خود حدیث خودتونه الان باج زوره خواهم نماز بخونم یا مراسته بیه هم باشه نه فهمید چه من دوشون مرا میخوام سه امتیاز مردی بیستن آقرم خب دای ظالمه حامی تره بله دای ظالمه و مادر دیگر میرسه نابطه بیوزید اشت دینم هایی نابطه بیوزید ما قربان همسایه بیریم مادرش پدرش آموزاده مادر من ما الشهرين سركو نورا أتوبي يسقال ديتشي یکی نابطه بیوزید جوش الان رفتی دیرمیز سرخانه زال ما رفتیم اونجا خود دورا بیه خیلی مراسم رشلو خیلی مراسم شلو بود واقعا میرن که مرد جبکو ایلی واقعا اسمش فتلیه سپو یه مرد بزرگی خیلی هم نابطه بیوزیش خیلی هم بزرگ بس حقیقتش ما در مثل سیده بسی چه رو میبینه بله بفرما من سی خواستم من سی مراسم هفته گذشته اون رو باز که حتما برم حالا میزنم به اقتصاد و بعضوی بید تامی من یه صورت سوسیال بخیر که واسه ممالکینا با تو میام دست کسی با ماشین بیکنه این بود منفیلی دست در نکنه من نمیتونم کارون دست سو حقیقتش دونو دنیا نه سنم یه زینه اونه کرامت دی نرگس باید دریکتیو بیه نه؟ بله دو خواهد من خواهد زاره اومه بی اونه کرامت نظام رو بی اینو شیان کرامت چی بی؟ نظام نبید ما و قلبم چه خواهر مزدانیان رو بی رفتان به خواهر موردم که مثلا ده هنر زندگی چه روزگار چه دختر بزرگی فردا ازدواج نچه ازدواج نچه اومدمش بیچرمی یوز که من چشم کنم ما رو همین آسل خونزد که حقیقت شعور میروزی زندگی کرامت یا خورده درجی رو بی کرامت بودم عقدش کردم چمی کرامت داشت وقتی نوریسی خب من گفتم حتما چمن مثلا یه راننده چیکی کرامت اگه بزن ایالش کار میکنی بخیر بشه طرف یه خیلوخه اضافه نمید بسیستش این اشتباه نچرده میگم ما در کاری که در مثلا ماده کرامت هم زینه داشت 5 تا ایال داری برای زینه دنی بیوری الان اون زینه کو رفته ما یه اشتباه کردم گفتم تا الهی سی ملتی پدرش زنیست پدرش زنی سه صاحب فرزند و حساب و چی؟ پدر چی؟ پدر نرگس نرگس پدرش داشت مادرش از دنیا بود
ده خود مرده خواهر مرده انده مالش خدا میکردن یعنی دیگه صوتیش را گویدیش گفتم به خاطری که بیماری یه مدتی پیشمو بویه تیم بویه آدم دیگه نزدیک چی بیا ایده تیشتر یا بویه چما درد وابسته یا شو بو چما وابسته شو بو یه رسونش وانا سه تو ما مثلا بعضی آدم به سوده کاری کنه او کار اشتباه می‌داره من دیگه اشتباه چی الان قبول دارم خواستم میخواستم ثواب بکنم چباب از چرا لازم دونه که من زندهشم خراب بی خیلی رخت پاشو بی و وقت دیدم تا درگیری خوش نازنین خیلی مگرده گفتم خدای نخواسته یا مثلا در فرشا یا اونا سلیمان یا بچه‌ها یه اتفاقی افته زن ناقص حلقن یه وقتی بینی خدای نخواسته یه کاری من دستش انجام میده به بچه ترسسم اومم شد زنگ پدر زم اومد نهاش ماشین رد زنگ عزیزم بوش بورد مطمئنی؟ بلی بوش بردش خون و دست دو تا نامه تلیو ماشین ایدی رزا بلا رزا ایده از گوشیده بیا ایده از گوشیده روانی نه مثلا یعنی سه روز نبید چی نامه ایده از گوشیده بیا سی چه موضوع بسی چه ایده از گوشیده داسته؟ ایستو سی چه موضوع نپاسی خب تازه هم سی بودم می ساختمان خدونیش 6 دانجی بله 3 دانجیش به نام بی 3 دانجیش به نام اثری بله من وام سیان ساختمان سیان ایسی روی از قری میزا از گزینه میخوام خبر ناموزینش چیه اما دونه سان اسم زینه از در سنایی دونه سان با کب تیموگی و کب بتداش تیمی تن پوسم شوزر و کب تیمی میزمه خب ایست از کو دز آدس ناشون بلمش اومد رستا به رته اثر ستون یه توار هم ستون جنام اثری ارتی دا اثر ارتیای دا ارموا دا اثر حسی اثر موجودی اثر دیمه هم ناره اثر یه آب خلافای بیشی هر چه بیداره درش داری خیلی اونو هر جا چی مثلا یه چیزی بیداره چی داره من دست باز خب بس اثر هم یه هم تعمیز وقتی دا اثر ستون جن اثر زیر نام اثر این اسمه ایست از بعد از من پیرام شست و همیه توی پروی داشت برای قضاویش مستانه رو تاموی انباری تی پروی زندگی رفتی جایی رو قسط من برداشت توی رو دز مسجد تا هم بردار یک کری ده تا دختر یه قصه آسمه کو ایسا و شیوه زنگی بیننده مکلن همش مخد از در بیننده نو یکیسی منه ادرامشونو همشو پیامدان اسمایه دیرم کنه یه نرجسه شما زینه چرامت دویی ایسی خاص منم تو اصلا ایش باید تو نرجس ماکس نداره شما بشناسیش نه مثل من نشانسون میخوام منم واقعا همین اسمایه منه همون نرجس ما نرگس حرفیه اصلا داشت که اسمش اصلا نرگس حامله نی بچه نچه بچه نوه دختریه 18 سال 19 سال چی کنه من زیاد سواد خوی ندارم دار 19 18 ایتنه اصلا تا در شوهر نچبی الان شامت میگه باش اخچه دام بارم میکنه یو اصلا یه اسمایه نه مال ها الان یو نه سیلش که خو سیلش تو همین لباسه که چه باش میگن اگه پیام این لباسه به نازنین هم مالا لباس این برد ایشون لباس همه پارچه ما روستایی میده که گفت چی لباس بس چی این لباس مدرعه میگو این ما همیشه من بازار یا مغازه مثلا در اگر که ببرتیش لباس شیکی بی هر ساعت این یه خوشی که میپوشه هم این رجل این پوشه اما یه نیست که تی بود خب الان سکو خیلی داره چشم نروشو اجازه بده چشمشون ابروشون مثل هم حسه شیواتشون مثل همشون کمرشون همین سیستمه اما الحمدلله یه خیلی ستا بچه داره خب ایگوی ستا بچه داره میگم در 19 سال چکنی یعنی یادناس یادرو حقیقتش ایخه منانم واقعا چرا عبدش کردیانم چه عرب چما هم دوری از عرب شاید دارم خیلی هم شاید دارم تو نجسی رئیس رجی نرگز مثلا اگر که عقد محضری بکرده و رفت محضر مهیه بزده پشقانه بزده و میگه خاله
من مهریه خان باید پدرم میرم خب عقل نچیده دو ازش فقط یه دردسری دوی چامت برسه زندون زندهشن رفت پاچ نازنین هم حالا و من نیسازی ایسا تو مطمئنی ای سمیه نه همون نرجسی نه نه آقا بیان من اصلا شچو بیرون یه قش واحد توصی یعنی این ماکس ناری این ماکس ناری برو ماکس داشت دم نونو خش اما سمیه من نرجسی نو یه خانمی جای هم زندگی کنه هر چه بگیشی که اصلا نازنین اصله یا خانمی در همه داره زندگی کنه مثلا در جاهای میرندگان فهی میبین که این خواهر نازنینه داشت ایمان روستا از بس که من یه چی جردی شکلمون مثلا اشتباهی درگیری بود نگاه چیده تو شخص میکنی چی فامیلی سمیه فامیلی داشته بگوی تو من نه اگر که فامیل باید داره من خیلی به حقیقتش مادر بزرگم 2 تا شوهر چه ما روان تای مادر از در منم اسمایه دوست چیه چون چه اسمایه سیستم شوخه و همین نرجس اصلا کپیه چه نه خواهر و 2 تا دختر بیشتر نداره یکی شوهر کرده رفته یکیش که شوهر کرده الان در دخترش عروس کرده نوش عروس کرده والا داره یه نرجسه اما واقعا بی ندارم من هر سفر مونه چرامت نرجس نومت ایمو چون منم خشوانه هر پیدا یه بار بیشتر نومه وام ماک زبیر توزش اصلا نیدیرمش نه سمیه وانه اما سمیه نه سمیه واقعا نه سمیه همون نرجسه وانه نه ما نرجس رو ماک سیزه اصلا نیرمش اگر گل نخوانم ای باشی اشتباهی کنی نرگس اتا شوهر نگرفته بچه نداره معذرت میگه گول زیر بویه نه فقط اصلا خوخ اومد رفت دیگه میسمایه نشته چشیری چی کسرتن حقی قبلی اومه خواستن هم بودی نه چند که من رفتم ای اومدم حالا یه سال 6 ماه گذشت فهمید یه سال 6 ماه تا بچه زایده نه شوهر یه نچیدی تیده تو فش میکنی واقعا همون سیت زهرا نگفته و این نرجس از دیت نرجسه و این نرجس زهرا سیت نگفته و یه رد ازدواج شده بویه خش میلش دسته چی کنه زندگی شما خراب کنه تنونسه و ازدواج شده من فقط همین دونم زنگم زن شهرشینه خواهرم داخل شهره نه ما شهرشینه روستای از روشو روستا نه برام تدوی از طرف نه ویدیو و اجرافتم گازقل جو داره به اسم بهش معلوم بشیدی میتواج بسیشه در بیشتر برای رفت سیب چای بریم نه دور خواهرم شهرشینه مثلا در هر 6 ماهی هر سالی یا با سرزنی بشیزم یا با تلفن تهو همچه گوشی ندارم شمارش دارم زنگ بشیزنم هر چه پرسیدم یه شو زنگ نوزه گفت جان نخوبه پدرم زنگ گفته درگیر رو بگیر با خاطر ارث میراثمون ادامه شده رد آوردمش جون تاسیه مدتی که اون زندگی کنه تا پدرش نه ایخاش یادم بالش میاد پدرش هم چه زنگ از زیران زندگی شامده کسی ماشین دو دامش ماشین خون بردمش خونه در آوردمش برگشت مومن نه دست نه حالا الا بشی دست راست خواهم میخوام برم بخواد نماز رو خونم دست در نه دست در نکنم یه ویدیو جلوم سنیس ویدیو شخص بعضی بینندگان کرام به ناقاش رو میگوید که واقعا مثلا همون نرجس مسلمان بود شود این ویدیو چی گردیم این روستای ما خیلی وضع اوضاعشون پاشیده این نه چشاورزی داره نه درآمدی داره نه شغل کارگری داره نه گاو ساله نه چی 10 تای خونمون شاید یه گاوی داشته بود 10 تای خونمون شاید یه روسنی داشته بود هیچ درآمدی نداره مثل آچران فرزندمون 10 تا بچه داره یا رانندگی تا فسیلی آسته یا دتمین یتمه یا مرغی سوله خداش شد که بادره و ادام تو دوزه که شما من نمی‌خوام دیگه به کار نشده بود اگر نرجس خود چیز داره می‌بینی اساسا داره همون ذات برید همون نرجس اگر دیدی سی شما تربیت سه روزات شما آزاد کرد حالا واسه ارادش دواش بگو یک درون شما خرجش شما باز با هزینه درگیر بودم حکومت جدی هر کنه بزنیم من دست دادم
خطش باید زلیل قرار چنو بدون ازازش جای نما الان دونه اگه رسا ازی اگر دستور دارم میگیرم پیش یه خونه اینجا ده سالار ما زندگی نه باید زدی هم بگی چامت کرم هم شوچ باش ترام نمیشه پسر من شوچ هم زندانه چرا؟ من پسر حاضری تن آقاتی رو بیه خیلی بالا سید اصلا تو هر شده هم باش صحبت بکن خب حالا این قد ایمان هم موسی شوچ از آقاتی چرا رفت زندان حالا است کار کنی بس شوچ از آن نسایی نه فعلا چندان نجفتیم به دنبال برنامه وسیله شهرزی باشون صحبت شه الان هم که انعام تحت بیستشی بود ایشا ببینید چامت بیانه در چامت درو آزاد شکنی چرامن در اگر که دید آمده تا با بای نازلی صحبت کنم یه برند آواش چامت آزاد کنی چامت راننده مسافری برید مثلا شما به چی داشته بود شما پاسداران داشته بود زن شو بزن یه به چی بزنی شو جاش آزاد بود زن حالا در شخص مادر اینه به عنوان بری میگم کسانی که یک کاری نکه به تومن پشتی چیزنه همین تومت در من خانوارش انجام کسی که دنبال کسی نشخه ریزه تومت میزنه درگیر اینه برادری ما که خوش دعوا داشت نزا داشت به ما رفتی هم ندارد خدا عرش کاس و چیه خدا زنه دو قرآن خراب هم سی بالاتر قرآن زمین چه باشه دست در نکنه خراب خواهم برم نماز بخونم برم لباس بپوشم ما در لباس ششتم هفته بسته باز مرام روزهای ما لباس اون هفته من در مردان دست می بسوی دستی در رنجایی مثل دامد بازم باش برم باید میتونی بگیری؟ سیدو مادر شما؟ نمیدونم بالاخره اون بیشتر از ما سمیه و این ببخشید نرگس رو میشناسه باید به حرفش اعتماد کنیم فکر کنم یه سوء تفاهمی پیش اومد اعتماد بیننده رو دارم بیننده رو حرف مثلا نیزنه چیز اشتباه بوید تو بیانه ما بیننده عزیز راه همه جامعه اما با نرجس اصلا برای ویدیو جامعه تکنیم با نرجس رفت صحبت چیزی دیده بشید هر راه یا خوبی یا هاتوبی یه بار فقط به نتیجه خاص ما ببینیمش چه بسم در همشه هم ما زیرگی اصلا به نرجس اولون اجرامه نیو درست شما دارم که رفتی نارج بگیریمش من اگر نرجس اول بدیریمه این فهمستم چه میگیره ما نه اشتباهی چون اول نرجس نیو ندارم باید نرجس اول رجی الان ساعت 12 بعد ساعت 2 بعد از ظهر برای بسیم مراسم اون هفته اون به تدریس مثل برای بسیم مراسمش درست بلا زارو یه زومش تیکنیه بره من هر روز شروع مشت عاشق می زومه ره کنیشه بره من سیجا صورت بخیر دادا هم شده سلام سلامتی نباش توی افراتر این بیدی افراتر چی آتوسا ما بیدی چی جشن نزا از اون باید میرش رو باید بس شده تو خیلی ممنون یه دیگه میرش مخابی آره شنیدم حرفت هم دور برکی بزنم اوتون نمیسیدم باید پسر نمازه زخم بگوی من چلیف نستناس من چلیف سخام نوسی نه نسش کجا بودش که رفت زیارت رفتیم در نمزابی داخل اتاق بزرگ خواب بود دیگه خبری ازش نداشتم دوش از راست اومم داخل بیزاش رفتی بزمان ساله داشت شما نه خرده
بشوینه non sapessi. Cioè, avrei le verità che non so come. Non faccio stupidi. Ti dà dove uno, gli le metti là. نیت پیامل بیانده خوندم سفر اینجا بچه رو بکنم دیگه آب هوا تا جربی واقعا بیانده خیلی طول سجه دوست داره امی اوی چونه این بی تان جنبی یه توسون هوا داغی او جربی دیو اصلا کلر خوش بد شو یا ما چی مزاله میره چون چه قبلا توی لسه داشتم همون شو چه دام مردن بسی ترسان اینه بشون حقیقتش مده زله میره ده زله میره یا ایتی شویه درست مثلا سیبیو همونش نیکنم اینو اتفاقی سی شیفته این بینزر با او گوشته درستشون با او گوشت خیلی شد Zaten zorlaşacağım şey kadar. Başka okuyorsunuz. Bak reisi dövüyor. در جریان نیستی ما تا حالا مثلا دست باره تو دسته جو بدم تو سچ خیلی وفاداره بعضی انسان لب وفادارتره کلاس سک وفاداره چند بار تئاتر نمیری تعطیلی تو داشتم هر بار هر دشش داشتم منی جفتشون مرده من به خاطر ترس از دودتا آبه از جا هم نمیکنم درست فکر کنم مثلا خوش طبیعی خوش من دوستا بزرگو بود شاید بهتر بود الان داشت بود پستانجی رو اوزا هم راست جنسش میره داخل اوزا یا رای پستانجی نمیره قضاش دیدنش چون زلی میره واقعا بمیره و سو هزینه بینا نارم هزینهش برن 13 دارشتم با خاطر چه هزینهش نارم زلی میره زبر بیمار بود همزا واسه مرزا سی کنی باهایی درستم رازا جستی گوشی کنی نوسکرام درسم بیاندیار به دست نوارد بود بیاندیار به دست خوش کن نوارد بود لطفا من حمایت کنید بتونم مثلا بیشتر به نظرتون بخونه و زنده نظر بگیریم چه کار خوبه چه کار اشتباهه چه کاری مکن چه کاری کن مثلا نظرت تو مهمه الان به ادامه نظریشان آموزی جامعه مادر قاچامه ایشما پیام دیگه چی مادر جامعه نجسش ناسی دست و ناراحت بود من هم شخصا ازش ناراحت بود
لو میخوام تو چه انسان یه بار زنده که نمیری میخوام چه سیده از آنها راحت بعضی بینندگان واقعا نامات دست مو چیزی که راتو لیچ آمدیش من اصلا نمی‌دونم لیچ آمد خیلی بار چون اون در ضمن چه برای کلاس دیگر می‌کنن استودیوم لیچ آمد شاید هم واقعا نظرشان راست بود چه نجس نمی‌سمایی چون چه سمایی خیلی تعریف شدی با من به داخل اوی چرت شاید هم خوش بود بنزل دکتر نصیحت بخیره. من برای میخوام. چه خیر. Dai la serpe این شانسا serpe. ماما تو باید از روشنه برای زن نامه الان خوابی های تیخه شیزه نوزشو خیلی تیخه منی تومور چی خوام؟ سیکه برای زین آزاله که تومور بخوام بار باش زنجه پیاچه ریزه نوم یا بخیره کف مگو هرچی الان میومد تو مام بیو بیوه چند کمرش که برده با او گوشی میدسته این گوشی دست ریخان و دست پیامد بیننده له بخونو قرار پیامد بیننده له بخونو زارش نمیدیم بیارش داید ساعت یه برای بوته میاد داری بیو بیشتر چه متعرضه اصلا که خراب چیه پیشون مینه سری پلاستیک چیست دیگه این برنزلونونه نه بسی چه متعرضه الان از روی صحبتی که میگم مسخره کنم چه چیزی کردی؟ همین اتاق تصیف کردم اصلا دیدی دوای همسایه موسیق قشنگ کاری می‌کنه دوشید که نه بعد که رضا جنبی کنی individual.
اینجا نیست چیزی نه گوشینه بیار بچه پیامت بیننده بکنی مالی آیه چند تا نظر بیننده بخونی نه با دوی